پیاده شیم. به هم گفتن همینجا پیاده‌تون کنم. نه لطفاً اینجا نه. شما همونجا برسونیدم، همون آپارتمانی که خونم بود. باشه میبرمتون، ولی خبر دارید که اونا از اونجا رفتن؟ بازم همونجا برسونیدم. باشه خانم، میبرمتون اونجا. من خیلی رو اون آدم دقیق شدم مهتاب خانم. وقتی می اومد اینجا رنگش می پرید، این پا اون پا می کرد. وقتی که می خندید هر کی می دیدش گریش می گرفت. کاملا از چهرش مشخص بود که زنش داره اذیتش می کنه. با این حال می خواست جلوشو بگیره و زندگیشو نجات بده. حالا یا به خاطر بچهش یا از روی علاقه. کتکش میزد؟ نه وقتی میدیدینش اصلا بهش نمیخورد که حتی بخواد صداشو بالا ببره. نه اگه کسی اینو بگه هم من قبول نمیکنم. مرد به این مهربونی هم هست؟ حتما کتکش میزده. دختری که انقدر دوستش داشته باشن از همه کمبودا میگذره. تو اشتباه میکنی دیوان. کوچیکش میکرده. بعضی وقتا اینطوری میشه که دختر میخواد بقیه بهش ارزش بدن. اون باهاش چطوری بود؟ خیلی خوب بود. پس همه چی که خوب بوده دیوان. دیگه برای چی به هم زنگ میزدی؟ راستش دلم میگفت اینا همش موقتیه. اون برای این اومده بود چون بیشتر از درآمد شوهرش میخواست. اینم برای این آورده بودش چون پول زیادی داشت که براش خرج کنه. بیچاره. اون بیچاره نیست مهتاب خانم. زنی که خونه خودشو ول میکنه و میاد خونه یکی دیگه زندگی میکنه اصلاً بیچاره نیست. پس چرا وقتی داشتم بیرونش میکردم دلم سوخت؟ شما وقتی دیدینش که بدجوری زمین خورده بود برا همین دلتون سوخت، ولی وقتی من دیدمش اون روی ابرا بود، جوری که حتی به زمینم نگاه نمی کرد. خانم کجا رفته؟ یعنی این موقع شب کجا رو داره که بره؟ راستش اینو نمیدونم خانم، ولی حتما یه بار پیش اونی میره که دفعه اول ولش کرد و اومد اینجا. چطوری؟ از اون که طلاق گرفته اونجا چی گیرش میاد؟ یا اینکه شایدم دوباره قبولش کنه. قبولش کنه یا نکنه، ولی اون حتما یه بار میره اونجا. چرا؟ اینطوری میشه مهتاب خانم. اگه قاتل درست و حسابی به سزای کارش نرسه حتما یه بار دوباره همون جایی که خون ریخته بود برمیگرده. غذا رو بیارم خانم؟ نه، دلم گرفته. امشب بد جوری دلم گرفته.
سلام. سلام. خونه رو فروختن، کجا رفتن؟ اون روزم که بهتون گفتم من نمیدونم. خب خواهشم بپرسید، من میخوام پسرم رو ببینم. اصلا شایدم پول میخواید. همه پولم 10,000 نه خانم، من پول نمیخوام، حتی یه روپیه هم نمیخوام. شما بهش زنگ بزنید، صحبت کنید، خودش بهتون میگه. من اگه بفهمم هم چیزی نمیگم. شما هم دیگه برید خانم. کسی تو آپارتمانمون هم ازش خبر نداره خانم. همه فکر میکنن شما انتقالی گرفتین و رفتین یه شهر دیگه، آقام اومده پیشتون. برای همین برید دیگه خانم. قضیه مخفی بمونه بهتره. لطفاً زودتر برید دیگه خانم. خدا براتون خیر بخواد. बड़े कम नजर थे, गुनाहगार थे हम, मगर तेरे दिल को लुभाते रहे हैं.